شما رو با یکی از شگفت‌انگیزترین و خارق‌العاده‌ترین موجود آبزی آشنا کنم که با اون ظاهر ظریف و خیال‌انگیزش نام عروس دریایی رو به خودش اختصاص داده و میخوام همزمان با معرفی این عروس زیبای دریایی اون رو با عروس‌های خشکی خودمون هم مقایسه کنم. پس با من همراه باشید. مهرگان است که در شاخه مرجانیان طبقه بندی میتونن شنا کنن و گونه‌های مختلفی دارن، ولی عروس خشکی مهره‌دار است که با احتساب مهره‌های ستون فقرات و مهره‌های جانبیش از مهره مار گرفته تا انواع مهره‌جات و پنزرهای آویزش بیشترین مهره‌دار جهان محسوب میشه. عروس دریایی ذاتاً بسیار زیبا، خارق‌العاده و آرام هستند، ولی برای زیبا شدن عروس خشکی اون هم تنها در یک شب یک ارتش 20 میلیونی بسیج میشن و در نهایت فقط خانم آرایشگر هست که با گفتن جمله چه بودی ولی ببین چی ازت ساختم عروس رو زغمت میکنه. عروس‌های دریایی کلاً مغز ندارند، با این حال این موجود بی‌مغز و بی‌فکر در نهایت زیبایی، آرامش و لطافت زندگی میکنه، ولی عروس خشکی برای زندگی بهتر روزانه حدود 50,000 فکر میکنه که از روزهای اول خواستگاری تا خرید عروسی و حنابندون و شب عروسی و پاتختی و چند هفته بعد از پاتختی به شدت این افکار رو به افزایش و نوسان است که احتمالاً به 1000 فکر در ثانیه میرسه و این افکار مخرب تا مادام العمر ادامه داره که اغلب مواقع این تفکرات و برنامه‌ریزی ها به شکست و خنده حضار و گاهن به مرگ داماد بدبخت منجر میشه. تنها کسی که میشناسم میتونه 24 ساعت با یک عروس دریایی خوش بگذرونه با بسخندیه. در طنز علمی هفته قبل در حین معرفی عروس زیبای دریایی اونو با عروس‌های خشکی مقایسه کردم و اما ادامه ماجرا. عروس‌های دریایی چشم ندارن. عروس خشکی هم تا قبل از روز عروسی اصولاً چیزی که چشم خوانده بشه نداره، ولی ناگاه در یک حرکت رفت و برگشت به آرایشگاه چشمی به بزرگی سحابی عروس دریایی پیدا میکنه و به شدت هم تیزبین میشه. عروس‌های دریایی نه خون دارن و نه قلب، پس هیچ احساسی نداره. معلومه نیازی به احساسات نداره چون داماد نداره. بیشوهری تو عمق اقیانوس هم موج میزنه. عجب تبعیضی. برعکس عروس خشکی که سرشار از احساساتی نظیر حسادت، چشم همچشمی، خشم، حرص و خودخواهی و غیره هستن. بسته البته عشق به داماد ایدئالی که اصولاً هرگز یافت نمیشه. در یک اعتراض همگانی عروس‌های دریایی به نبود داماد دریایی و هجوم به خشکی، عروس‌های خشکی برای جلوگیری از خیانت دامادها یک داماد فلک زده بیپول را به دریا انداختند و به این صورت اختشاش در نطفه خفه شد و داماد دریایی نیز ناپدید شد و عروسان دریایی مجدد به زندگی خیال‌انگیز و آرام خود ادامه دادند. گفته میشه تنها 5% از ساختار عروس دریایی پروتئینه و 95%ش آبه. با این حال کلی هم پرخیر و برکته. از شربت یخی و
و بستنی و پودر و ژله گرفته تا پناه دادن به ماهیای یتیم و زبون بسته. البته عروس خشکی هم 5% سلول و ساختار بدنی داره، 95% انواع اقسام میکاپ، گیریم، کرم پودر، ریمل، دنبال عروس، تور و تاج و زنبولیزین باهاش میشه. تنها فایده هم که داره اینه که به خاطر چشم هم چشمیاش کاسبی دست‌اندرکاران مراسم عروسی رو رونق میده. اما یک نقطه اشتراک بین عروس دریایی و عروس خشکی پیدا کردم، اینه که هر دو به شدت خطرناکن. هر دو نیش زهرداری دارن، با این تفاوت که نیش عروس دریایی با یک باور غلط به گفته بعضیا گلاب به روتون تسکین پیدا میکنه که امروزه میگن برای تسکین نیشها رو باید از پوست جدا کرد و با آب داغ شست و در صورت حاد بودن به پزشک رجوع کرد. ولی نیش عروس خشکی هیچ گونه التیامی نداره، به خصوص اگه داماد مورد هجوم قرار بگیره و به خصوص اگه داماد بین عروس و مادر شوهر تیربارون بشه. عروس‌های دریایی از قدیمی ترین موجودات دریایی هستند که حتی قبل از دایناسورها وجود داشتند، حدود 650 میلیون سال پیش. تازه یک نوع عروس دریایی نامیرا هم داریم که عمر جاودانه داره. اصولا دلیلی نداره عروس‌های بدون داماد پیر یا بیمار بشن یا حتی بمیرن. برعکس هر روز جوان‌تر، زیباتر و ترگل و برگل‌تر میشن. ولی عروس‌های خشکی موجودات جدیدی هستن که چند سال یک بار در یک جهش غیر ژنتیکی پا به عرصه حیات می‌نهند و به زودی نوع قبلی خز و خیل شناخته شده و از نوع جدید آن رونمایی میشه. و اما آخرین مقایسه، عروس‌های دریایی در اقیانوس یا توسط آدم‌های بی‌رحم در آکواریوم نگهداری میشن، ولی عروس‌های خشکی در همه جا یافت میشن، حتی جاهایی که هیچ موجود دیگه زنده نمیمونه، مثل باکتری‌ها. از اقیانوس گرفته تا فضا، در حال سقوط، زیر خاک، توی تابوت، یخچال‌های قطبی، توی دهن خوناشان و حتی در آغوش اسرائیل. من نمیفهمم این حرکات جلف چیه؟ حالا گیریم 4 تا آدم خودشیفته و دیوانه مثل خودتون گفتن واو چقدر خاصی تو. خب که چی؟ از این موجود بی مغز و بی شعور و بی احساس و بی چش و چال در این حال زیبا، آرام، باوقار، جاودان و مفید یاد بگیرید و از هیکل گندتون خجالت بکشید. حالا با تمام این اوصاف شما بگید کدوم اعجاب انگیزتره؟ عروس‌های دریایی یا عروس‌های خشکی؟ عروس دریایی چقدر تو ناز داری، معجزه طبیعتی به همه زیبایی. ای هم نفس میگو و هم سفره ماهی، عطور درخشنده که چسبی ژله